أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد صل على محمد وآل محمد السلام عليكم وعجل ورحمة فرجه. الله وبركاته. وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ علیکم وبرکاتہ۔ ورحمۃ اللہ خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان. الحمدللہ تمام بله شکر آقا خدا۔ من خوبم. شما خوبی خوب آقا؟ هستم ممنون. شب همه شما دوستان بخیر. شما هم بخیر شما آقا. هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما شما هم هم سلامت باشید. همچنین آقا. سلامت باشید. خیلی خوب. خب شما بفرمایید. گل ناز فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم، با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم. شما بفرمایید شما امروز چه کار میکنی؟ چه بیان میکنی؟ من میخواهم آقا گفتگو کنم. گفتگو میخواهی بکنی؟ خب تحسین فاطمه شما درس مطالعه کردی؟ بله آقا سلام آقا. و علیک السلام. شما درس مطالعه کردید؟ نوشتید؟ بله آقا من امروز میخواهم درباره پزشکی بیان کنم. بله. خب صحبت نمیخواهی؟ نه آقا امروز نه آقا. امروز نه؟ خب گلناز فاطمه شما با آفرین زهرا صحبت کنید بس درباره پزشکی و اعضای بدن. بفرمایید. بله آقا. سلام خانم، خوب هستی شما؟ خوبم ممنون. شما خوبی؟ بله من هم خوبم. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما زود الان چه کار زود. میکنی؟ بله دوستان زود تمام کنید، یعنی زود بله گفتگو آقا. کنید تا زود تمام بشه. بله. شما قبل از آمدن کلاس وضو گرفتی؟ بله من قبل از آمدن کلاس وضو گرفتم. شما گرفتی؟ بله من شما هم وضو گرفتم. گرفتی؟ بله آقا من هم گرفتم. بفرمایید. شما از بینی چه کار؟ با بینی یا به وسیله بینی؟ شما به وسیله چشم چه کار میکنی؟ من به وسیله چشم نگاه میکنم، تماشا میکنم. شما به وسیله بینی چه کار میکنی؟ من به وسیله بینی میبویم. خوشبو بویم. شما وقتی ناخن کت میکنی از چه چیزی استفاده میکنی؟ من برای ناخن کت کردن از ناخن گیر استفاده از میکنم. ناخنگیر استفاده. شما برای مرتب کردن موهایتان از چه چیزی استفاده میکنی؟ من برای مرتب کردن موهایم از شانه استفاده میکنم. شما هر روز بله؟ بفرمایید. آیا شما هر روز موهایتان را مرتب میکنی؟ بله من شما با هر روز سشوار مرتب میکنی؟ بله من هر روز موهایم مرتب میکنم. شما چند تا چشم، چند تا گوش و چند تا مو داری؟ من 2 تا چشم، 2 تا لپ و تیسرا کیا کہا عزیزم؟ مو بال. من خیلی زیاد مو دارم. موهای شما بلند هست یا کوچک؟ موهایم بلند است. موهایتان چطور است؟ موهایم هم بلند است. شما الان چه کار میکنی؟ شما وقتی مریض میشوی کجا میروی؟ من وقتی مریض میشوم به بیمارستان میروم. پیش شما دکتر میروم. بله پیش پیش دکتر دکتر میروم. و بله پزشک چه کار میکنند؟ بله بفرمایید. وقتی شما دندانه درد داری کجا میروی؟ من وقتی دندان درد دارم دندان پزشکی میروم. وقتی شما بیمارستان میروید دکتر به شما چه میدهد؟ دکتر به من بله قرص
کورس بله. نسخه رو بله دکتر برای شما نسخه می نویسد. بله دکتر برای من یک نسخه می نویسد و بله میگوید نسخه در که نسخه چه نوشت؟ از وقتی دست شما مریض شدی رفتی پیش دکتر، دکتر برای شما چیز نوشت، نسخه نوشت. بله در او نسخه برای من چه نوشت؟ در او نسخه برای سرم، امپول، او بفرمایید. برای من روی نسخه قرص امپول و غیره می نوشت. نوشت یعنی می نوشت نه نوشت، اگر گذرا हुआ تو خالی نوشت. بله بفرمایید. وقتی دکتر به شما آمپول میزند شما گریه میکنی یا بانگ میزنی؟ من خیلی زیاد گریه میکنم. شما گریه میکنی؟ بله من هم گریه میکنم چون من از آمپول خیلی میترسم. وقتی شما مریض بودی چه کسانی برای عیادتتان به خانه شما آمدند؟ وقتی من بیمار می شوم دوستان من برای عیادت من به خانه‌ام آمد. او برای خان چه چیزی می آورد؟ او برای من سیب و انار آورد. وقتی شما مریض میشوید چه کسانی به شما نوازش میکنند؟ وقتی من مریض می شوم مادر من به من نوازش می کنند. فقط شما مادر چطور؟ فقط نه مادر همه خانواده هم نوازش می کنند. شما چطور؟ وقتی من مریض بودم همه به من نوازش میکنند. وقتی کسی تصادف میکنند انسانها او را کجا بردند؟ چه گفتی عزیزم؟ وقتی کسی تصادف میکند بله انسانها مردم او را کجا بردند؟ او را کجا میبرند؟ وقتی مردم تصادف می کنند مردها او را در بیمارستان می برند. چه کسانی او را پاسمان میکنند؟ پانسمان میکند. پزشک ها او را پاسمان می کنند. جراح هنگام جراحی کردن از چه چیزی استفاده میکنند؟ جراح هنگام جراحی کردن از قیچی و چاقو استفاده می کنند. بفرمایید. جراح هنگام جراحی کردن از چاقو و قیچی استفاده می کنند. بله. پرستار برای پاسمان کردن از چه چیزی استفاده میکنند؟ نمی دانم چی گفتی عزیزم ببخشید. پرستار یعنی نرس. بله پرستار برای پاسمان کردن از چه چیزی استفاده میکنند؟ بله پرستار برای پرستار پانسمان برای کردن پانسمان کردن اول از چیکار میکنند؟ اول بابتدین زخمها را پاک میکند، زخمها را میشوید، زخم را میشوید، سپس پانسمان میکند، پانسمان میکند. پماد کجا استفاده میکنی؟ چه گفتی؟ از پماد برای چی استفاده میکنی؟ از پماد برای زخم استفاده میکنی. از پماد آیا شما بتادین برای ظرف شستن استفاده میکنی؟ بله من برای نه من برای پاک کردن زخم بتادین استفاده میکنم. شما با چه چیزی ظرف ها را میشویی؟ من با صابون ظرف ها میشویم. از شما بتادین استفاده نمی کنی؟ بله بفرمایید. شما برای ظرف شستن از بتادین استفاده نمی کنی؟ نه من برای زخم شستن از بتادین استفاده میکنم. از خانه تان تا بیمارستان چند کیلومتر دور قرار دارد؟ از خانه‌ام تا بیمارستان 25 کیلومتر قرار دارد. آنجا چند نفر کار میکنند؟ آنجا 220 نفر کار میکنند. در بیمارستان چند دکتر وجود دارد؟ در بیمارستان 105 دکتر وقتی وجود شما دارند. دندان درد دارید بله قول ناز فاطمه وقتی کسی
کسی دندان درد دارد کجا می رود؟ کسی دندان درد دارد بیمارستان دندان می رود. پزشکی دندان پزشکی می دندان رود. پزشکی می رود. ڈینٹسٹ کے ہاں کسی دندان پزشکی یعنی ڈینٹسٹ دکان ڈینٹسٹ کی دکان. وقتی کسی دل درد دارد کجا می رود؟ دستشویی. متوجہ شدی یا نا؟ بله آقا. چه کسی متوجه شو؟ بله. وقتی کسی شکم درد یا دل درد دارد کجا می رود؟ دستشویی می رود. متوجه شدی دوستان؟ بله. بله. تو وقتی بفرمایید. شما پنبه از کجا استفاده میکنی؟ نه از پنبه به کجا استفاده می؟ من از پنبه به زخم استفاده میکنم. بی رہے گا یا آگا بی رہے گا یا بر رہے گا؟ بر چی؟ روی روی زخم. روی بله یا من با پنبه زخمها را خشک میکنم یا روی زخم میگذارم. روی زخم میگذارم. خب تحسین فاطمه وقتی شما دل دردی کجا میروی؟ من بله هیچ جا نمیروم هیچ آقا. جا نمیروی؟ خیلی خوب. نه آقا. هیچ جا ولی هیچ جا. بله هیچ جا نمیروی فقط گریه میکنی. بله آقا. بفرمایید خود ناز فاطمه و معلول خیرگل معلول برای راه رفتن از چه از چه چیزی چیزی استفاده استفاده میکنید؟ میکنند؟ معلول برای راه رفتن صندلی از صندلی چرخدار. از صندلی چرخدار یا وہ ویلچر استفاده میکنه. ویلچر استفاده میکنند. او از عصا استفاده نمی کند. بعضی وقت از عصا استفاده میکنند. آیا شما عینک داری؟ نه من عینک ندارم. شما داری؟ بله مگر اما من زیاد نمی پوشم چرا؟ چون چشم ما خوب هستند. وقتی من موبایل نگاه میکنم بله من خوب میبینم. چشمهایم خوب میبینم. چون چشمهایم خوب میبینند. کسی خوب نمیشنوند از چه چیزی استفاده میکنند؟ کسی خوب نمیشنوند از دستگاه گوش استفاده میکنند. از دستگاه گوش استفاده میکنند. خب آسان. خب دوستان اینجا متوجه هستید اینجا چه بله نوشتیم؟ آقا. آسان خیلی خوب بود خیلی عالی بود و هم مثلا معلومه که شما تمرین کردید درس خواندید نوشتید مطالعه کردید دوستان. بله کسانی که مطالعه میکنن مباحثه میکنن معلوم میشه. بہت سے لوگوں کو یہ شکوا ہوتا ہے. آپ یہ بتائیے آپ کو کوئی شکایت کون کرتا ہے؟ شکایت نہیں بھائی میں یہاں پڑھا رہا ہوں مجھے بولنے سے پتہ لگ جاتا ہے کس نے کیا ہے کس نے نہیں کیا ہے جی اور کس نے کہاں سے کیا ہے کس نے کیسے کیا ہے سب پتہ لگ جاتا ہے. تجربہ تو اتنا دن میں ہو ہی جاتا ہے کہ آپ لوگ مباحثہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کب سے مباحثہ نہیں کر رہے تھے. آج لگ رہا ہے کہ شاید مباحثہ کیا ہے. وہ انجا نگاہ احسن خیلی خوب بود. انجا نگاہ میں کنی دوستان بله آقا. پہلے ہم انگلش میں بول کے دیکھتے ہیں. تاریخ ہم کیسے بولتے ہیں؟ ایسے ہی تو بولتے ہیں نا. غور کیجیے گا. ایسے ہی تو بولتے ہیں 22/6/2025 22/6/2025. ایک طریقہ یہ ایک طریقہ کیا ہے 22/6/2025. دوسرا طریقہ 22 جون 2025. 22 جون ایک دفعہ تو مہینے کا صرف نمبر بول دیتے ہیں 6 مثلا 22/6. ایک دفعہ اس کا نام بول دیتے ہیں 22 جون 2025 ہے نہیں. اور ایک دفعہ 22 جون 2025. دیکھیے 22/6/2025 22 جون 2025 22 جون 2025 ایسے ہی تو بولتے ہیں. انہیں 3 طریقوں میں سے کبھی کبھی ہم کہتے ہیں 22 تاریخ کیا ہے 22/6/2025. کبھی ہم کہتے ہیں 22 جون 2025. کبھی کہتے ہیں 22 جون 2025. سیم 3 طریقے فارسی میں بھی ہیں. دیکھیے پنجے ہفتے ہزاروں سیصدوں پنجے ہفتے ہزاروں سیصدوں نوادوں. کیا مطلب ہوا 5 7 13 2 95.
5 7 1395 دیکھیے یہ وہی ہے، لیکن اس میں دونوں جگہ زیر لگے گا. پنجے ہفتے، پنجے جیسے یہ 22 شیشے، 22 شیشے 2025. ایک طریقہ یہ ہے کہ اس مہینے کا نام لے لیجیے کیونکہ ایرانی مہینہ ہے، تو آپ کہیں پنچ مہرے 1395. یہاں مہینے کے آخر میں زیر لگ جائے گا. پنچ مہرے ایک دفعہ گنتی وصفی استعمال کر لیتے ہیں. پنجم مہرے 1395، یعنی 5 7 1395، 5 مہر 1395، 5ویں مہر 1395. یہ ہے تاریخ بولنے کا اور پڑھنے کا طریقہ. پڑھتے کیسے ہیں دیکھیے، لکھتے ایسے ہیں، پڑھتے بھگوان باتیں کے فارسی میں ادھر سے لکھتے ہیں. کیسے لکھتے ہیں؟ ایسے لکھتے ہیں. پنجے ہفتے 1995. پہلے دوستان متوجہ ہستی دیا نا، بلے آقا. پنجے ہفتے 1395 یا 5 مہرے 1395 یا پنجم مہرے 1395. تاریخ متوجہ شدید دوستان یانا. اور میں نے آپ کو یاد ہے جب میں نے گنتی سکھائی تھی آپ لوگوں کو، بلکہ گنتی سے بھی پہلے ٹائم جب سکھایا تھا، گنتی سے بھی پہلے جب ٹائم سکھایا تھا تو ایک چیز بتائی تھی کہ ٹائم میں یعنی گنتی میں اور تاریخ میں واو لکھی تو جاتی ہے لیکن پڑھی پیش کی شکل میں جاتی ہے. گنتی ہے ہزاروں، وا نہیں پڑھیں گے، ہزار وا، سیصد وا، نود وا، نہیں ہزاروں. ریپیش رو پڑھا نہیں پڑھ رہے، ہزاروں، سیصدوں، نودوں، 5. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بلے آقا. سمجھ میں آ گیا پکا؟ 3 طریقے ہیں. ابھی میں سب پوچھوں گا ایک کر کے، آپ کو تینوں طریقے بتانے پڑیں گے. پہلے تو 5 7 1395 ایسے کہ مہینے کے نام کے ساتھ، پھر مہینے کے نام کے ساتھ. دیکھیے مہینے کا نام 2 جگہ آئے گا، 2 جگہ مہینے کا نام گنائیں گے، لیکن ایک جگہ عدد اصلی ہوگا، ایک جگہ عدد وصفی. 5 مہر اور 5ویں مہر، 5 مہر اور 5ویں مہر. ایک جگہ خالی عدد دیا جاتا ہے. پنجے ہفتے 1395. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بلے آقا. بلے آقا. سنا فاطمه خانم سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوبی؟ خوب هستم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ نه خوب هستم. شما چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم با بچه ها بازی میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ منم سر کلاس هستم با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید شما کی به دنیا آمدی؟ کی به دنیا آمدی یعنی آپ کا پیدا ہوئی. کی یعنی کی به دنیا آمدی، آپ دنیا میں کب آئی؟ یعنی شما کی متولد شدی؟ شما کی متولد شدی؟ کی متولد شدی یا کی متولد شدی یا کی به دنیا آمدی یا کی دیده به جهان گشودی؟ دیده به جهان یک دقیقه دیده به جهان گشودی. ایک منٹ بیٹا. دیده به جهان گشودن یعنی دیده به جهان گشودن، دیده یعنی آنکھیں به جهان دنیا میں، گشودن یعنی کھولنا، گشودن یعنی کھولنا. آپ نے کب آنکھیں دنیا میں کھولی؟ آپ کب پیدا ہوئی؟ آپ کب دنیا میں آئی؟ متوجہ ہندوستان یا نا؟ 3 طریقے سے آپ پوچھ سکتے ہیں. دنیا میں آنا، پیدا ہونا، آنکھیں دنیا. یہی تو چیز استعمال اردو میں بھی کرتے ہیں کہ فلاں تن کو دنیا میں آئے، فلاں تاریخ میں پیدا ہوئے، فلاں تن میں دنیا میں آنکھیں کھولی. پہلے وہ اپنا بتا رہے ہیں. 13. آپ یہ تاریخ پڑھیے، وہ مت پڑھیے، جو میں لکھ رہا ہوں اس کو بے بولیے. بخشید آقا، بے بخشید. من چہار دے
سے سی یہ آئے گا نا، سی آئے گا نا، سی نہیں ہے، سی کس کو بولتے ہیں؟ بھلے آگا سے سے ہے، سے یہ، سے من یہ چہار دے چار سے نہیں ہے، سے یہ ہزاروں سیصد و نود و پانچ، 6,395 ایک بھلے ہزار آگا نہیں، ہزاروں سیصد و نود و پانچ، ہزار یہ ہزاروں پکڑ کو ہزاروں نسا، 600 ہزاروں سیصد و نود و پانچ بے دنیا آمدن. بھلے بھلے تین تاریخیں، تین طرح سے تاریخ بول سکتے ہیں، میں تین طرح سے سوال کر لیتا ہوں. کئی دنیا آمدی ایک طریقہ، چار دے سے یہ ہزاروں سیصد و نود و پانچ. شما کئی متولد یا دختر شما کئی متولد شو دختر من دختران چار دے فردادے، چار دے چہار دے فردادے خردادے ہزاروں ہزاروں سیصد و 395 ہزاروں سیصد و نود و ہزاروں پانچ 395 به دنیا آمد، به متولد دنیا شد یا آمد. متولد شد. بله همسر شما کی دیزه به چهار جهان گشود؟ دومی چهاردهم چهار دو فرداده خرداده هزاروں 395 متوجه شدید یا نه؟ صائم بطول، صائم بطول سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوب هستی؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستند. شما الان چه کار می‌کنید؟ من الان سر کلاس هستم. شما الان چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم. شما کی به بازار، شما کی برای تفریح رفتی؟ من 2-5-1396. بله 2-5-1396. شما کی دانشگاه رفتی؟ دوسرا طریقہ. من نه 2-5-1396. یہ تو ایک طریقہ بتا دیا پہلے سوال میں، ایک طریقہ. تینوں طریقے بتائیے. ابھی بتایا نا میں نے تین طریقے کیا ہے تاریخ بتانے کے. 2-5-1396. ایک ہے مہینے کا نام لے کے، پانچواں مہینہ کون سا ہے؟ مرداد. دو ہے مرداد ہے. بھلے شما کی دانشگاه رفتی؟ من دو مرداد 1396. تیسرا طریقہ، شما کی برای زیارت رفتی؟ دوم مرداد. بھلے من دوم مرداد دوم مرداد 1396. 1396 برای زیارت رفتم. سمجھ میں آ گئی بات یا نہیں؟ تاریخ سمجھ میں آئی؟ بله آقا. بله آقا. خیلی خوب. سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم، ممنون. شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. حالتون چطور است؟ حال من خوب است آقا، حالتون؟ من خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستند. شما الان چه کار می‌کنید؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم و روی خیلی تخته خوب. نگاه میکنم، روی روی تبلیت. تابلو نگاه می‌کنید؟ بله آقا. شما بفرمایید شما کی دانشگاه رفتی؟ من هشتم هشته زیر لگے گا اوپر. هشته چهاره چهاره 1300 1398. دانشگاه رفتم. شما کی به دانشگاه دانشگاه رفتم. رفتی؟ من هشته چهاره من هشتم 1398 به دانشگاه رفتم. دوسرا طریقہ، شما کی بازار رفتی؟ من تیر بله هشته تیره، 1398. یہاں بھی زیر لگے گا. هشته تیره 1398. 1398. ہاں تیسرا طریقہ، شما کی پارک رفتی؟ من هشتم. پر میم لگانا ہے اصلی هشت گنتی کے آخر میں. دیکھیے عدد وسطی بنانے کے لیے طریقہ بتایا تھا نا. کیا طریقہ بتایا تھا بتائیے؟ اصلی گنتی کے آخر میں تو اصلی گنتی کیا تھی؟ 1 2 سے 4 5 ایسی ہشت تھا نا اصلی گنتی. آخر میں میم لگانا ہوتا ہے. میم لگانا. میم سے پہلے ضمہ دے کے میم میم لگانا لگانا. ہوتا ہے. تم شم بلے بله. دوازدے تھا نا یہ آخر میں، ایک کو ضمہ دے کے میم. بلے شما کی پارک رفتی؟ من هشتم هشتم تیره
هشت میں تیره هشت 1398 1398 بعد چیز کجا رفتید؟ پاک رفتم. بله آقا خب من هم میخواهم شما هم این میخواهید؟ تاریخ. بله بله آقا. شما بفرمایید. خیلی خوب. شما کی متولی شدی؟ بله آقا من ده هفته 1284 هشت نہیں 80 82 بله آقا 84 متولی متولی شدم. شدم. خب برادر شما کی پارک رفت؟ دوسرا طریقہ برادرم ده مهر 1284 بازار رفت. بازار رفت. بله. خب تیسرا طریقہ مادرتان کی به دانشگاه رفت؟ مادرم دهم مهر 1284 به دانشگاه رفت. ایمان زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوب هستید؟ متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله الان خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و آقا به شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من سر کلاس هستم. شما بله برادر شما کی برای زیارت رفت؟ برادرم 27 زیر لگے گا نا 27 هشته 27 هشته 1283 برای زیارت رفت. بله برای زیارت رفت. خب بله پدر شما کی بازار رفت؟ دوسرا طریقہ 27 آبانه 283 بله بازار رفت. بله تیسرا طریقہ مادر شما کی برای زیارت رفت؟ 27 اصلی گنتی کیا ہے؟ 27 ضمہ دیکھیں 27 میں آبانے 1288 کیونکہ تو ایرانی تاریخ میں ہے، آپ کو زیادہ استعمال انگلش تاریخوں کا کرنا ہوتا ہے. جی فرمائی تو آپ لوگ فرمائی. ارشدی حسین سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم. شما چه کار میکنی؟ من خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ ولی آنها خانواده شما چه خبر؟ من خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و روی تابلو نگاه میکنم. شما کی به دنیا آمدی؟ من 28 هشته زیر لگے گا 28 شیشه 1999 به دنیا آمدم. کتنا آسان ہے، دونوں جگہ زیر لگنا ہے شروع میں. 28 شیشه 1999. دوسرا طریقہ شما کی متولی شدی؟ 28 جوائن. انگلش مہینے یاد ہیں؟ بھول گئے آپ لوگ؟ جانویے لکھوائے تھے نہیں میں نے؟ نہیں لکھوایا تھا. نہیں لکھوائے ہیں آقا. کبھی نہیں لکھوائے؟ نہ آقا نہیں آقا بس آپ نے کتاب نہیں میں سے لکھوایا. دکھا دیا تھا، پڑھا دیا تھا. کتاب میں مہینے تھے؟ نہیں تھا. اگر تھے تو پھر آپ نے یاد کیوں نہیں کیے؟ اور اگر تھے تو پھر یاد کیوں نہیں کیے؟ جانویے بولیے. جانویے فوریے مارس آوریل مئی جوائن جوئیے
اور سپتامبر سپتامبر اکتوبر نوامبر نوامبر دسمبر دسمبر ہو گئے 12 مہینے. بلے آغا. سپتامبر تھے اگر فصل والے مہینے میں تھے یہ سب. پہلے فصل والے چیپٹر جو تھا اس میں تھے نیچے لکھے تو یاد نہیں کیا آپ لوگوں نے. اب ان کو یاد رکھ کے مہینے کا نمبر یاد رکھیے. پہلے تو مہینہ پہلا یہ ہے نا, پہلا یہ بہت عجیب سے ہیں ویسے. عجیب سے ہیں. بلے آغا یہ تو انگلش سے جانویے فوریے مارچ اپریل مئی جوائے اگست ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر. وہی مہینے ہیں نا, جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی اگست ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر. مریم بول رہی تھی نا, کہاں پہنچے تھے بات کرنا. فرمائیں. سلام وعلیکم السلام. شما فرمائیں. بلے شما پہ فرمائیں. شما پہ متولی شدی من ہستے 2000 سے متولی شدہ. شما ہمسر شما کہ متولی شدہ به دنیا آمد. دوسرا طریقہ بیستو دویے اوتے بیستو دویے اوتے 2000 سے. تیسرا طریقہ بیستو دوگو میں اوت 2000 سے. 2000 سے. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو یا ویسے خاموش ہیں سب لوگ؟ یہ نہیں ہے بولا جا رہا. کیا نہیں بولا جا رہا؟ یہ مطلب اس کا پروناؤنسیشن نہیں ہو پا رہا ہے. تو یاد کریں گے جبھی تو ہوگا. ایک بار پڑھوا دیجیے آگا. جانویے فوریے مارچ اپریل مئی جوائے سپتامبر اکتوبر نوامبر دسمبر. یاد کیجیے گا. تاریخ تینوں طریقے بتانے کا سمجھ میں آئے یا نہیں؟ پہلے ایک طریقہ تو یہ ہے کہ سالوں میں گنتی ہی بولنی ہے. بیستو دویے ہستے 2000 بیستو سے. اور دو طریقے ایسے ہیں کہ مہینے کا گنتی نہیں, عدد نہیں, اس کا نام بولنا ہے. مثلا یہاں کو مہینہ اوت, بیستو دوئے اوت یا بیستو دوگو میں اوت, بیستو دوئے اوتے یا بیستو دوگو میں اوت 2000 بیستو سے. سمجھ میں آئے؟ 2000 سے 2000 سے. بله متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. خیلی خوب. بله آقا. الان چه کسی میخواهد؟ من آقا. بفرمایید. بفرمایید. اسرائیل کی نابود میشود؟ اسرائیل 28 شیشه 2025 انشاءالله نابود میشود. بله. امریکا کی نابود میشود؟ امریکا 28 شیشه. نه دوسرا طریقہ نہیں, ایک طریقہ تو بتا دیا. دوسرا 28
جون جوائن 2025. تیسرا طریقہ. 2025 بھلے بھلے بیستو هشتمی انگلیس کیا نابود می شود؟ انگلیس یعنی انگلند. 28 جوائن 2025 نابود می شود انشاءاللہ. متوجہ شدید دوستان یا نہ؟ دیکھیے میں نے تاریخ کو بھی اتنی پریکٹس کرا دی. امید ہے کہ اب آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے تینوں طریقے. ٹھیک ہے؟ بلے متوجہ شدید دوستان یا نہ؟ بلے آقا. خوب تحسین فاطمه شما چه می‌خواستی بیان کنید؟ زود بیان کنید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقا. سلام دوستان و عزیزان. اسم من تحسین فاطمه است. اسم پدرم احسان عباس و اسم مادرم فاطمه است. من اهل مبارک پور هستم و الان در یک شهر بزرگ به نام صورت با خانواده‌ام زندگی می‌کنم. اسم خانوادگی من واحدی است. من دو تا اسم دارم. اسم اول من تحسین فاطمه و اسم دومم زهرا است. در خانه و در بستگان و بیشتر مردم ما را به نام زهرا می‌شناسند. اما اسم تحسین فاطمه را فقط در مدرسه و حوزه استفاده می‌کنند. خیلی کم کسی ما را با آن اسم صدا می‌زند. راستش را بخواهید من این اسم را دوست نداشتم، اما از وقتی که کلاس فارسی را شروع کردم نمیدانم چرا این اسم کم کم برایم شیرین است. حالا با شنیدن شیرین شد. بله آقا شیرین شد. حالا با شنیدن تحسین فاطمه لبخند میزنم. من طالبه زبان فارسی هستم و در حوزه امام حسن عسکری علیه السلام درس میخوانم. اسم استادم سید خضر نقوی است. ایشون بهترین معلم است. من ایشون را خیلی دوست دارم. ایشون فخر من است و من افتخار میکنم که من طالبه ایشون هستم. من الان سر کلاس هستم و میخواهم درباره پزشکی بیان کنم. پزشکی یعنی چیزهایی که به سلامتی دکتر، دارو و درمان مربوط می شود. پزشکی یکی از مهمترین رشته‌های دنیا است. پزشکی یعنی علم دکتر شدن. پزشکی درباره بدن و بیماری است. در پزشکی دکتر یاد می‌گیرد که چطور مردم را درمان کند. وقتی مریض می‌شویم باید به پزشک مراجعه کنیم. پزشک‌ها به ما کمک می‌کنند تا سالم شویم. من فکر می‌کنم که پزشکی خیلی شغل مهم و سختی است. پزشک‌های مختص، جراح‌ها، پرستارها و غیره همه برای سلامتی ما کار می‌کنند. وقتی مریض به بیمارستان می‌رود دارو، شربت، قرص یا آمپول می‌گیرد. گاهی وقتها باید سرم می‌گیرد یا به آزمایشگاه می‌رود و در داروخانه دارو می‌خرد. اما من از آمپول خیلی می‌ترسم. به همین خاطر دلم می‌خواهد همسرم یک پزشک باشد که با آرام و مهربون آمپول را بزند. فقط آمپول بزنید، چونه نزنید. ما همه انسان هستیم و گاهی بیمار میشویم. پس باید بدانیم وقتی مریض میشویم چه کار کنیم. پزشکی به ما کمک میکند تا سالم بمانیم. وقتی مریض میشویم به پزشک میرویم. پزشک ما را معاینه میکند. گاهی برای فهمیدن بیماری آزمایش مینویسد. گاهی دارو میدهد. بعضی وقتها باید به متخصص برویم یا بستری شویم. در بیمارستان دکتر، پرستار، اتاق عمل و غیره همه برای کمک به بیماران هستند. وقتی بیمار میشویم احساس خوبی نداریم. مثلا سرما میخوریم، بینی میگیرد. بله آقا سرما. مثلا سرما میخوریم، بینی میگیرد، گلودرد داریم. سر درد داریم، نمیتوانیم فکر کنیم و وقتی سر درد داریم مغز من برای تفریح میرود. دل درد داریم، غذا نمیخوریم. دندان درد داریم، نمیخوابیم. سرفه و عطسه میکنیم، همه میگویند ماسک بزن. گاهی تب داریم، گاهی زخمی میشویم. اگر کسی زخمی میشود ما زخمها را تمیز میکنیم، پنبه میزنیم، چسب زخم میزنیم یا باند ببندیم. اگر زخم بزرگ باشد باید فوراً به بیمارستان برویم. داروها انواع دارند: قرص، کپسول، شربت، قطره، آمپول، سرم، پماد و غیره. دارو را باید به دستور پزشک بخوریم. اگر زیاد بخوریم خطرناک می شود. بهترین راه این است که مریض نشویم. چطوره؟
غذای سالم بخوریم، خواب کافی داشته باشیم، ورزش کنیم، استراحت کنیم، بهداشت را رعایت کنیم و اگر مریض شدیم باید به موقع به دکتر برویم چون دربون زود مشکل را آسان می‌کند. پزشکی یعنی علم زندگی، پزشکی یعنی کمک به دیگران، پزشکی یعنی سلامتی، پزشکی یعنی دیدن لبخند بیمار، پزشکی یعنی امید، یعنی آرام، یعنی زندگی نو. تمام شده. احسن. متوجہ کی دوستان اینجا؟ بلے اینجا دقت بھی فرمائی. بله آقا، بله احسن. آقا. خیلی خوب. دوستان دقت کنید، دوستان دقت کنید. یہ دو طریقے ہیں. من 2 روز از دندانم درد میکنم. میں 2 دن ہوئے کہ میرے دانت درد کر رہا ہے. جی میں 2 دن ہوئے یا 2 دن ہے کہ میرے دانت درد کر رہا ہے. ٹھیک ہے. بله ہلو. بله 2 دن بلے ہے، آقا. 2 دن ہے، میں 2 روزہ 2 دن ہے کہ میرے دانت درد کر رہے ہیں. درد. یا من 2 روزہ میں 2 دن ہوئے کہ میرا دانت میں دانت درد رکھتا ہوں. آئی ہیو اے دندان درد. آئی ہیو اے دندان درد. بھلے متوجہ ہستی دوستان یا نا؟ بله بله آقا. آقا. پہلے سما فاطمہ، تحسین فاطمہ، نور معصوم، ایمان زہرا، عرشی حسین، آفرین زہرا، طاہر بطول، زینبی، ام ربا، نشان فاطمہ، ایثار فاطمہ، تعظیم فاطمہ، مریم. متوجہ ہستی بله دوستان یا آقا. نا؟ بله. ثنا فاطمہ، بله خانم، آقا. ایثار فاطمہ، زینبی، فرزندان 4 سال دندانش درد بھی کنات. میرا بچہ بیٹا 4 گھنٹے ہے کہ اس کا دانت درد کر رہا ہے، یا میرا بیٹا 4 گھنٹے ہوئے کہ دانت درد رکھتا ہے. سمجھ میں آیا؟ 2 طریقے سے بول سکتے ہیں. سمجھ میں آئی تمرین یا نہیں؟ ایک دقیقہ دوستان متوجہ شدید یا نا؟ کل درس ان مطالعے بله آقا. ببخشید. خیلی خوب. دقت به فرمائیں دوستان. پزشکی. سردار بولیے سردار. سردر. دندان درد. درد میکنند. درد میکنند. کل یاد ہے ایک ورڈ بھول گیا تھا لکھنا، لکھ لینا. اورشانس یعنی ایمرجنسی. اورشانس یعنی ایمرجنسی. اور تخفیف میں کنسیشن دیتا ہے. کنسیشن علاقے دارا شوق رکھتا ہے، پسند کرتا ہے. بے فرمائی. دیکھیے بے فرمائی کے میں نے یاد ہے ایک دفعہ پہلی بک میں معنی بتائے تھے کہ بے فرمائی ایک آل راؤنڈر ورڈ ہے. اگر آپ کوئی کرنا چاہے، آنا چاہے تو آپ کہیں گے بے فرمائی، آ جائیے اندر. بیٹھنے کو کہیں گے تب بے فرمائی. بولنے کو جب آپ کہیں گے میں بولنا چاہ رہی ہوں، بے فرمائی. جی کھانا بٹھانا ہے، کھانے پہ بے فرمائی. شروع کرنے کو کہنا ہے کھانے کو، بے فرمائی. تو یہ آل راؤنڈر ورڈ ہے. صحیح ہے نہیں؟ یا مثال کے طور پر شکم، دل درد داری، میسائی دستوری بے رکھی، پیٹ میں درد ہو رہا ہے، واش روم جانا ہے اور وہاں لائن لگی ہوئی ہے. کوئی آپ پہ ترس کھا کے کیا کہے گا؟ بے فرمائے گا. پہلے سرما لمبی خوراک. تاب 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 سائے میں صدائی شمانے میں جیسا سما پاتے میں ہو، سائے میں ہو، ایسار پاتے میں ہو. سما پاتے میں مشکل ہستے ہیں، گلے ناز پاتے میں صدائی شما دوستان نے بھی رسا. این آقا چکار میکنن؟ بله و این آقا چکار میکنن؟ این آقا حسه میکنن. زخم زخم. بله بینڈیج کو کیا بولتے؟ کس کا مائنڈ ڈسٹرب کر رہا ہے؟ بہت زیادہ ڈسٹرب کر رہا ہے. آقا کس کا مائنڈ ڈسٹرب ہو رہا؟ کچھ زیادہ ہی کر رہا ہے. پتہ نہیں کس کا کر رہا ہے. شاید کسی کا ہے.
हाँ ताहिर बतूर का शख्स। बैंडेज को बताया था मैंने नहीं, चस्बे ज़ख्म, चस्बे भले आगा ज़ख्म, मैंने गलत करा दिया था। बताइए क्या गलत किया था। बांध इसमें कहते हैं प्लास्टर को, या जो वैसी वो होती है गरम पट्टी जो होती है, गरम पट्टी वगैरह। पान से मान कहते हैं जी। लेकिन मैं चुप हो, मुझे पता था, मैं चुप हो गई कि आपसे गलती नहीं हो सकती। कल मुझे पता चला, लेकिन फिर मैं चुप हो गई कि तो आप गलत बता रहे हैं। किसे पता लगा था? कल जो आप बता रहे थे चस्प का। हाँ चस्प का तो बैंडेज है, सही है। चस्प यानी बैंडेज, बैंडेज। चस्प ज़ख्म यानी बैंडेज, सही बताया था मैंने। बांध पट्टी को कहते हैं, या प्लास्टर जो होता है उसको कहते हैं। पहले पंबे, पंबे यानी रुई, पंबे यानी कॉटन। बेटाडीन, बेटाडीन यानी बेटाडीन जिससे जख्म को धोते हैं। पान से मान मिकुनात, पट्टी बांधता है, पट्टी बांधता है। भले ड्रेसिंग, पान से मान मिकुनात यानी ड्रेसिंग कर रहा है। दिक्कत पुनीत इंची दारू खाने, दारू खाने। कैप्सूल, कैप्सूल, कोर्स, कोर्स, शरबत, शरबत, कतरे, कतरे, कतरे यानी ड्रॉप, ड्रॉप। कुमाद, कुमाद, मरहम। सिरोम, सिरोम सलाइन बोतल, सलाइन बोतल। आमपूल मिजानात, आमपूल मिजानात। ओरशांस, ओरशांस, ओरशांस यानी फौरियत है, किसी की डॉक्टर भी जल्द हो, वही इमरजेंसी। आजमाइशगाह, आजमाइशगाह यानी लैब, लैब, लेबोरेटरी। फिजिक्स के मुतखस्सिस, ये कौन है? कार्डियोलॉजिस्ट है, दिल का डॉक्टर। फिजिक्स के मुतखस्सिस। जर्राही मिकुनात, इन फिजिक्स के कार मिकुनात, अमल मिकुनात, जर्राही मिकुनात। बस्तरी, बस्तरी एडमिट, इयादत, इयादत, भले इयादत। इसके ख्याल में इसका दोस्त बीमार ख्यालों में आ रहा है, उसके लिए फल लेके जा रहा है, बराए इयादत, भले इयादत। भले कुछ लड़कियों के लिए तो बस पानी बता के ले जाइए, पानी पूरी, उस पर ठीक हो जाएंगी, आधी तबीयत ठीक हो जाएगी। भले आइसक्रीम ले जाइए, ये चीजें। लुत्फान बेखानी, लुत्फान बेखानी। ज़ैनबी, बेखानी, ज़ैनबी बेखानी। दिलाराम फिजिक्स मुतखस्सिस कल्ब आज। मेरी बाप जो है दिल का स्पेशलिस्ट हैं, यानी कार्डियोलॉजिस्ट हैं, भले स्पेशलिस्ट हैं, दिल के स्पेशलिस्ट हैं। ईशान रईस बीमारिस्तान इब्न सीना आज, वो इब्न सीना हॉस्पिटल के डीन हैं, हेड हैं, डीन हैं, हेड हैं यानी डीन हैं। मुतवज्जो शुदीद दोस्तान या ना? तो ताहिर शुमा बेखानी, ताहिर बतूल शुमारे दो, सूद सूद बेखानी दोस्तान। भले आका, सलाम। दोस्तान दर खियाबान तसादुफ करद, मेरा दोस्त सड़क पर हादसे का शिकार हो गया। दोस्तान दर खियाबान तसादुफ करद, मेरी फ्रेंड रोड पर एक्सीडेंट हो गया। पूरा जूत उसको जल्दी बेबख्शे उर्जांस कुर्दान, उसको जल्दी इमरजेंसी वार्ड में, फौरन इमरजेंसी वार्ड में ले गए, फौरन जल्दी इमरजेंसी वार्ड में ले गए। खुद समा होते मेरा सभी शुमारे से। भले आका, बरादरम मरीज است. او امروز علاوه بر خوردن قرص و کپسول امپول هم زد. میرا بھائی بیمار ہے، اس نے آج گولی اور کیپسول کے ساتھ ساتھ انجیکشن بھی لیا۔ یعنی دوستم امروز برادرم مریض ہے، میرا بھائی بیمار ہے، وہ امروز علاوه بر خوردن قرص و کیپسول اس نے آج ٹیبلیٹ اور کیپسول کھانے کے علاوہ آمپول ہم زیادہ انجیکشن بھی لگایا، انجیکشن بھی پہلے خوب بولے ناس پاتے میں شماری 4۔ دکتر نے کہا ہر ہفتے ساتھ یہ کورس میں یہ کاشو غذاخوری شربت بخور
डॉक्टर ने कहा हर 8 घंटे हर 8 घंटे में ये एक कोर्स टैबलेट और वही एक खाशियत खाने की गज़ाखोरी। एक खाने की चम्मच सिरप पियो। हाँ, खाने का चम्मच वाला शरबत भर के, मसलन शरबत पियो, मतलब शरबत यानी सिरप। सिरप। तो आलिए फातिमे सलाम बोले आका। सलाम वालेकुम अस्सलाम। खूब हंसी शुमा बोले मनसूबम شما خوبی؟ خوبم شماره 5 شما بخوانید. بله. دختر کوچیکم خاطر سرما خوردن به خاطر سرما خوردن تب دارد. به خاطر سرما خوردن تب دارد یعنی میری چھوٹی بیٹی کولڈ ہونے کی وجہ سے بخار رکھتی ہے، یعنی اسے بخار ہے. بے سبب سرما خوردن به خاطر سرما خوردن تب دارد، میری بیٹی کولڈ ہونے کی وجہ سے بخار رکھتی ہے. وہ زیاد سرفے واد سے میکند. نہیں سمجھ میں آیا یہ والا. کولڈ ہونے کی وجہ سے اسے بخار ہے، سردی لگنے کی وجہ سے اسے بخار ہے. وزیاس طور پہ واسطے میں گنا تو بہت چھینک رہی ہے اور کھانس رہی اور چھینک رہی ہے. بھلے چھینک رہی ہے. خود زینب ڈار سلام شما خوب ہستی، اللہ کی لاڈلی. یہ فرمائی سلام خوب ہستی شما. خوب شماره 6 شما بخوانی. دندان علی درد میکند. علی کے دانت میں درد ہے. ہاں علی کا دانت درد کرتے ہیں. درد کرتے ہیں. او امروز برائیے در مانی دندان ہائش. وہ آج اپنے دانتوں کے علاج کے لیے بھی دندان پزشکی رواد. دندان پزشکی می رواد. دندان پزشکی یعنی ڈینٹل لیب. ڈینٹل لیب جائے گا. ڈینٹل لیب جائے گا. ایمان زہرا شماره 7 در بیمارستان ها در بیمارستان ها اتاقی تصریفات بھلے در بیمارستان بھلے در بیمارستان ها ہاسپٹلز میں اتاق تصریفات یعنی انجیکشن وغیرہ لگانے کا روم، بخش اورجانس، ایمرجنسی وارڈ، آزمائش گاہ، داروخانے اتاق عمل وجود دارد. ہاسپٹلز میں، اسپتال میں انجیکشن کا کمرہ، ایمرجنسی کا شعبہ، دوا خانے کے کمرے، آپریشن تھیٹر یعنی لیبارٹری، داروخانے، کلینک اور اتاق عمل اور آپریشن روم موجود ہوتا ہے. خوب ایثار فاطمه شماره 9 شما بخوانید زود. بله آقا. پدر بزرگم در بیمارستان بستری است. میرے دادا بستری است. میرے دادا ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں. ماں ہر روز بے عیادت ایشان می روی. ہم روزانہ ان کی عیادت کو جاتے ہیں. ایثار فاطمه اہل مبارک پور. آٹھواں نمبر ہے کیا آگا؟ نہیں ہو چکا. ہاں بخشید. ہاں ایثار فاطمه اہل مبارک پور شماره 8 در اتاق تحقیقات روم میں کیا ہوتا ہے؟ اس روم میں زخم بیمار را بیٹادین بیشویان، بیمار کے زخم کو سلائن اور بیٹادین سے دھوتے ہیں. وہ بے وسیلے باندھ اور پٹی کے ذریعے سے 5 سے باندھ میں کنان ڈریسنگ کرتے ہیں. پہلے شماره دے شماره شما میخوانی نشاط فاطمه لکھو. عرشی حسین شما بخوانی شماره دے. فاطمه متخصص وہ جراح چشمات. فاطمہ آنکھوں کی اسپیشلسٹ اور جراح کو کیا کہتے ہیں؟ سرجن. آسان. آنکھوں کی سرجن اور اسپیشلسٹ ہے.
چشم بیماران را معائنه و جراحی میکند وہ بیماروں کی کا چیک اپ اور آپریشن کرتی ہیں. خب دوستان وقت خیلی زیاد شد بله انشالله فردا میخوانیم. خانم ارم کیانی سلام شما خوب هستی؟ سلام حاجی ولی من خوبم شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستن خانواده شما چه خبر آقای؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان به شما صحبت میکنم خیلی مشکل دارم اینترنت. مشکل اینترنتی داری خدا خیرتون بده. خب انشاءالله مراقب خودتان باشید دوستان. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. انشاءالله موفق و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. سلامت باشید. خدا حافظ.